أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. وقایع بیشماری از عشق الهی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وجود دارد، بلکه هر عمل و هر رویداد زندگی ایشان به این امر منتهی می شود که در دل ایشان در هر لحظه دریایی از عشق الهی مجزن بود. یک جلوه از آن را ما در غزوه احد مشاهده می کنیم، جایی که در آن تپش و هیجانی عجیب و منحصر به فرد از عشق الهی در ایشان نمایان بود. در روایت اومده است که حضرت برا رضی الله عنه بیان کردند که در روز احد ما با مشرکان روبرو شدیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم دسته ای از تیراندازان را تعیین فرمودند و حضرت عبدالله را به عنوان امیر آنان گماشتند و تأکید فرمودند که شما از جای خود هرگز تکان نخورید. اگر دیدید که ما بر آنها پیروز شدیم باز هم حرکت نکنید و اگر دیدید که آنها بر ما چیره شدند بازم به یاری ما نیایید. یعنی در هر دو صورت فتح و شکست نباید جای خود را ترک کنید. در اوج این واقعه آنچه که نشان دهنده شور و هیجان عشق الهی در درون حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم است این است که راوی بیان می‌کند که وقتی مقابله صورت گرفت دشمن فرار کرد تا جایی که من زنان مشرک را دیدم که به سوی کوه‌ها می‌گریختند. آنان جامه‌هایشان را از ساق پا بالا زده بودند و خلخال‌هایشان نمایان بود. مسلمانان شروع به گفتن کردند که مال غنیمت، مال غنیمت. حضرت عبدالله آنها را باز داشت، یعنی گروه خود را منع کرد و گفت که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به من تأکید فرموده بودند که هرگز جای خود را ترک نکنیم، اما آنها نپذیرفتند. وقتی آنها دره را رها کردند و به سوی مال غنیمت آمدند، خداوند متعال نیز از آن مسلمانان روی برگرداند. یعنی زمانی که افراد سنگر را رها کردند و برای جمع آوری غنایم آمدند، خداوند متعال از مسلمانان رو گرداند. جنگ تغییر جهت داد و دشمن دوباره حمله کرد و 70 مسلمان شهید شدند. میگویند در این اثنا پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به همراه یارانشان در دامنه کوه پناه گرفته بودند که ابو سفیان بر مکان بلندی رفت و فریاد زد: آیا محمد در میان مردم است؟ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند پاسخش را ندهید. سپس او گفت: آیا ابن ابی قحافه در میان این مردم است؟ ایشان فرمودند پاسخ ندهید. باز گفت: آیا ابن خطاب عمر در میان این مردم هست؟ وقتی پاسخی نیامد ابو سفیان گفت: همه اینها کشته شده‌اند. اگر زنده بودند حتما جواب میدادند. حضرت عمر رضی الله عنه نتوانستند خود را کنترل کنند و فریاد برآوردند: ای دشمن خدا، دروغ گفتی. خداوند در مقابل تو کسی را زنده نگه داشته است که تو را خار گرداند. ابو سفیان فریاد زد: اول هبل، سربلند باد هبل. وقتی او این را گفت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیقرار شدند و فرمودند شما پاسخش را بدهید. صحابه عرض کردند ما چه جوابی بدهیم؟ فرمودند بگویید الله اعلی و اجل، خداوند متعال بلند مرتبه تر و بزرگتر است. ابو سفیان گفت: لنا العزى ولا عزى لكم، ما عزا را داریم و شما عزا ندارید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند پاسخش را بدهید. صحابه پرسیدند چه بگوییم؟ فرمودند بگویید الله مولانا ولا مولا لكم،
خداوند متعال سرپرست و یاور ماست و شما هیچ سرپرست و یاوری ندارید. یعنی آنجا که پای غیرت خداوند متعال و محبت او به میان اومد، ایشان هیچ پروایی از جان خود نکردند. ایشان فوراً به صحابه دستور دادند که پاسخش را بدهید. ابتدا از روی حکمت نمیخواستند پاسخ دهند. در این باره حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز با استناد به تاریخ مطالبی نگاشتند. ایشان می نویسند آن صحابه‌ای که گرد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم بودند و به خاطر هجوم کفار به عقب رانده شده بودند، به محض عقب نشینی کفار دوباره گرد رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم جمع شدند. یعنی صحابه جمع شدند و پیکر مبارک ایشان را بلند کردند، چرا که حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم بیهوش شده و افتاده بودند. یکی از صحابه به نام عبیده بن جراح رضی الله عنه با دندانهایش حلقه ای از کلاه خود را که در سر مبارک ایشان فرو رفته بود به زور بیرون کشید که در اثر آن 2 دندان شکست. کمی بعد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به هوش آمدند. چنانکه گفتم ایشان به خاطر زخمها بیهوش شده بودند. پس از به هوش آمدن ایشان، صحابه افرادی را به 4 سوی میدان فرستادند تا اعلام کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم زنده هستند و همه باید بیایند. دشمن شایعه کرده بود که نعوذ بالله حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم شهید شدند. لشکر گریخته مسلمانان دوباره شروع به جمع شدن کرد. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم آنها را برداشتند و به دامنه کوه رفتند. وقتی لشکر باقی مانده در دامنه کوه ایستاده بود، ابو سفیان با صدای بلند فریاد زد و گفت ما محمد صلی الله علیه و آله و سلم را کشتیم. رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم پاسخ سخن ابو سفیان را ندادند تا مبادا دشمن از حقیقت حال آگاه شود و دوباره حمله کند، تا دشمن گمان کند که مسلمانان نمرده‌اند بلکه مجروح شده‌اند و چون مسلمانان در حالت زخمی هستند تا به تحمل حمله مجدد مشرکان را نخواهند داشت و مسلمانان زخمی دوباره شکار حمله دشمن خواهند شد. وقتی از لشکر اسلام پاسخی به این سخن داده نشد، ابو سفیان یقین کرد که خیالش درست است. او با صدای بسیار بلند فریاد زد ما ابوبکر را هم کشتیم. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به ابوبکر هم دستور دادند که هیچ پاسخی ندهد. سپس ابو سفیان دوباره فریاد زد ما عمر را هم کشتیم. آنگاه حضرت عمر که بسیار پرشور بودند خواستند در پاسخ او بگویند که ما به فضل خدا زنده هستیم و آماده مقابله با شماییم. اما پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم او را نیز منع فرمودند که مسلمانان را به زحمت نینداز و ساکت باش. در این وقت حالت مسلمانان ضعیف است. اگر همینطور حمله کنند ممکن است مسلمانان خسارت بیشتر ببینند. اکنون کفار یقین کردند که ما مؤسس اسلام و بازوی راست و چپ او را کشته ایم. بر این اساس ابو سفیان و یارانش از روی شادی فریاد زدند اول هبل اول هبل، یعنی شأن بت گرامی ما هبل بلند باد که امروز اسلام را نابود کرد. همان پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم که بر اعلام مرگ ابوبکر و اعلام مرگ عمر نصیحت به سکوت می‌فرمودند تا مبادا لشکر کفار دوباره برگردد و به مسلمانان زخمی حمله کند و مشتی مسلمان به دست آنان شهید شوند. اکنون که پای عزت خدای واحد به میان آمد و شعار شرک در میان سر داده شد، روح ایشان بیقرار گردید. ایشان با نهایت جوشش و شور به صحابه نگاه کردند و فرمودند شما چرا جواب نمی دهید؟ صحابه گفتند یا رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم چه بگوییم؟ فرمودند بگویید الله اعلی و اجل، الله اعلی و اجل. تو دروغ میگویی که شأن هبل بلند شد. تنها الله وحده لا شریک له عزیز است و شأن او بالاتر است نه هبل. و بدین ترتیب ایشان خبر زنده بودن خود را به دشمنان رساندند. اثر این پاسخ دلیرانه و شجاعانه بر لشکر کفار چنان عمیق بود که با وجود اینکه امیدهایشان با این پاسخ برباد رفت و با وجود اینکه در برابرشان مشتی مسلمان زخمی ایستاده بودند که حمله به آنها و کشتنشان از نظر قوانین مادی
کاملا ممکن بود جرأت حمله مجدد را پیدا نکردند. با همان مقدار پیروزی که نصیبشان شده بود شادی کنان به مکه بازگشتند. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در محبت خداوند متعال اجازه نمیدادند حتی شایبه شرک نیز وارد شود. در روایتی آمده است که از حضرت ابن عباس رضی الله عنه نقل شده است که شخصی به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد آنچه خدا بخواد و شما بخواهید. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا مرا هم ردیف خدا قرار دادی؟ بلکه بگو آنچه خدای تعالی به تنهایی بخواهد. حتی جنبه خفیفی از شرک نیز نباید وجود داشته باشد. برخی مردم چون این سخنانی میگویند که خدا بخواهد و شما بخواهید. بله، میتوان گفت که آنچه خداوند متعال بخواهد و فضل خدا باشد و دعای او نیز شامل شود. آنگاه برکت حاصل خواهد شد. تا حد دعا درست است، اما این سخن که شما بخواهید غلط است، زیرا آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم آن را به شدت ناپسند دانستند. همچنین ایشان نگران بودند که مبادا مردم قبرها را به عبادتگاه تبدیل کنند، اما متاسفانه امروز برخلاف آن عمل می شود. پیش از این نیز ذکر کردم مسلمانان بر سر قبور پیرها و درویشان رفته و پرستش می کنند و سجده می نمایند، در حالی که ایشان از تبدیل کردن قبور به مسجد منع فرمودند. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان کردند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در همان بیماری که در آن وفات یافتند، یعنی در لحظات آخر، فرمودند لعنت خدا بر یهود و نصارا باد که قبور پیامبرانشان را مسجد قرار دادند. حضرت عایشه گفت اگر ایشان این را نفرموده بودند قبر ایشان آشکار گذاشته میشد، اما من میترسم که آنجا مسجد ساخته شود. به همین دلیل در جای باز گذاشته نشد تا به عبادتگاه تبدیل نگردد. امروزه در آنجا حکومت در اطراف آن انتظاماتی برقرار کرده، نرده ها و دیوارهایی هست تا هیچ نوع شرکی ظاهر نشود. این کار را حداقل آنها خوب انجام دادند، زیرا آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم از این شرک سخت متنفر بودند. در بیان یگانگی و توحید خداوند متعال روایتی بدین شرح آمده است که از حضرت ابی بن کعب رضی الله عنه روایت شده است که مشرکین به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم گفتند که نسب پروردگار خود را به ما بگو. بر این اساس خداوند متعال نازل فرمود قل هو الله احد الله الصمد، که الله یکتاست، الله بی نیاز است، او یگانه و یکتاست که نه چیزی زاده و نه از کسی زاده شده است. زیرا هیچ چیزی نیست که متولد شود مگر این که میمیرد و هیچ چیزی نیست که میمیرد مگر این که وارثی دارد و الله عزوجل نه میمیرد و نه وارثی خواهد داشت و نه همتایی دارد. راوی میگوید او هیچ شبیهی ندارد، نه برابری دارد و نه کسی مانند اوست. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هیچ فرصتی را از دست نمیدادند که در آن توحید خداوند متعال ذکر نشود و از هر کلمه ایشان عشق خداوند متعال میچکید. هر موقعیتی چنان بود که هرگاه سخن میگفتند از هر کلمه همین ظاهر میشد که عشق خداوند متعال در دل ایشان موج میزند، بلکه دل ایشان لبریز از عشق الهی است و جز آن چیزی در آنجا نیست. حضرت زید بن خالد جهنی رضی الله عنه بیان کردند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در حدیبیه پس از بارانی که در شب باریده بود نماز صبح را برای ما اقامه کردند. وقتی از نماز فارغ شدند رو به مردم کردند و فرمودند آیا می دانید پروردگار عزوجل شما چه فرمود؟ خداوند متعال از حال دلها آگاه است. آنچه خیال مردم با دیدن باران بود بر خداوند متعال معلوم شد و خداوند متعال از آن به حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز خبر داد. مردم عرض کردند خدا و رسولش داناترند. ایشان فرمودند خدا می‌فرماید که برخی از بندگان من صبح کردند در حالی که به من ایمان داشتند و برخی انکار کننده بودند. یعنی در میان مردم برخی بودند که با دیدن باران شبانه طوری صبح کردند که برخی از آنان ایمان آورنده و برخی کافر بودند.
یعنی کسی که گفت به فضل و رحمت خداوند متعال بر ما باران بارید، او به من ایمان دارد و به نقش ستاره ها در باریدن باران انکار می کند. همانطور که گفتم در آن زمان پرستش ستارگان نیز رایج بود و جنبه کمبود تربیت نیز وجود داشت. بسیاری از مردم مشرک و ستاره پرست این گونه وارد اسلام شده بودند. لذا برخی می گفتند که به خاطر فلان ستاره امروز باران بارید. پس کسی که گفت امروز به سبب ستارگان باران بارید، او به من کافر و به ستاره مؤمن است. پس خداوند متعال به ایشان فرمود که ای محمد صلی الله علیه و آله و سلم، همانطور که تو ادراک کامل از وحدانیت خدا داری، به ایمان آورندگان خود نیز بگو که با چه ظرافتی باید در هر امری اقرار به توحید خداوند متعال و محبت او داشته باشند و از صمیم قلب آن یقین داشته باشند. از حضرت جابر رضی الله عنه روایتی نقل شده است که شخصی نزد پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آمد و عرض کرد یا رسول الله، دو چیزی که بهشت و دوزخ را واجب می‌کنند کدامند؟ ایشان فرمودند کسی که در حالی بمیرد که برای خدا شریکی قائل نمی‌شود وارد بهشت خواهد شد و کسی که در حالی بمیرد که برای خدا شریک می‌ساخت وارد آتش می‌شود. پس امروز نیز برای هر پرسشگری همین پاسخ کافی است که شرک چیست. همان گونه که حضرت اقدس امام مهدی و مسیح موعود علیه السلام نیز فرمودند تکیه بر اسباب، تکیه بر نفس، تکیه بر لیاقت و شایستگی خود، تکیه بر ثروت خود، تکیه بر خاندان و قبیله خود، تکیه بر فرزندان خود، خلاصه هر چیزی که انسان در آن بدون مقدم داشتن خداوند متعال تکیه کند و بدون بردن نام خداوند متعال بر آن تکیه نماید، مرتکب شرک می شود. پس باید با این دقت و ظرافت خود را مورد بررسی قرار دهیم تا از شرک محفوظ بمانیم، به آن عمل کنیم و عشق خداوند متعال را در دل ایجاد کنیم. سپس با ظرافت بیشتری در جای دیگری این گونه بیان فرمودند. محمود بن لبید بیان می کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آنچه بیش از همه بر شما از آن می ترسم شرک اصغر است. صحابه عرض کردند ای رسول خدا، شرک اصغر چیست؟ حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند ریا. روز قیامت خداوند متعال خواهد فرمود نزد کسانی بروید که در دنیا برای آنان تظاهر می‌کردید و ریا می‌نمودید و ببینید آیا نزد آنان پاداشی می‌یابید. شما که بعضی کارها را برای نشان دادن به آنها انجام می‌دادید، پس پاداش را هم از همانها بگیرید. پس تظاهر و ریا یعنی اصول ساختگی و تصنع برای نشان دادن به مردم، این چیزها نزد خداوند متعال سخت ناپسند است، زیرا شما آن اعمال را برای خوشنودی خدا انجام نمی دهید، بلکه برای تظاهر و خوشنود کردن آن مردم انجام می دهید. ما نیز باید با این عمق نگاه اعمال خود را بررسی کنیم، زیرا در جهان دیگر هیچ وسیله این گونه به کار نخواهد آمد. تنها فضل خداوند متعال است که به کار می آید و خداوند متعال آن را پسندیده است، زیرا خداوند متعال خود فرموده است فاتبعونی یحببکم الله. یعنی از طریق حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم اعلام کرد که به مردم بگو از من پیروی کنید تا خدا شما را دوست بدارد. سپس در حدیثی آمده است که حضرت ابو هریره رضی الله عنه از رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم روایت کرده‌اند که آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند خداوند عزوجل برای کسی که در راه او خارج می شود این را بر عهده گرفته است که من یا او را با پاداش یا غنیمتی که به دست آورده باز می گردانم یا او را وارد بهشت می کنم. یعنی یا پیروزی خواهد بود یا این که یا اگر شهادت باشد او وارد بهشت خواهد شد، مشروط بر این که ایمان به من و تصدیق رسولانم او را برای جهاد خارج کرده باشد. این شرط است که ایمان محکم باشد و با ادای حق پیروی و بیعت رسول خدا صلی الله علیه و آله و سلم برای جهاد خارج شود. و اگر این ترس نبود که امتم را به مشقت و سختی بیندازم، با هر دسته از سپاه می رفتم. آرزوی من این است که در راه خدا کشته شوم، سپس زنده شوم، باز کشته شوم، باز زنده شوم و باز کشته شوم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم آرزوی خود را ابراز فرمودند. در شرح
این حدیث حضرت سید ولی الله شاه می نویسند این روایت بخاری است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند لولا ان اشق علی امتی، یعنی اگر این فکر نبود که امت من به سختی و مشقت می افتد چنین می کردم. مراد این است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به خوبی تجربه کرده بودند که صحابه اشتیاق بسیار فراوان پیروی از حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را داشتند. اکثریت آنان این اشتیاق را داشتند و می‌خواستند از ایشان پیروی کنند و می‌کردند. در اسوه حسنه ایشان چنان قدرت جاذبه و تأثیری بود که خود آن حضرت صلی الله علیه و آله و سلم در انجام اعمال نگران امت خود بودند که مبادا روش عمل ایشان رنگی به خود بگیرد که باعث مشقت زیاد برای آنان شود. یعنی اگر ایشان هر چیزی را واجب می‌کردند امت به مشقت می‌افتاد. لذا فرمودند من گاهی به این دلیل نمی‌روم تا شما به سختی و مشقت نیفتید. حضرت سید ولی الله شاه سپس می‌نویسند که ایشان عاشق خداوند متعال بودند، چون که مخالفین نیز با کلمات عاشق محمد ربه از همین عشق یاد می‌کردند، اما در کنار این عشق بر نفس خود نیز تسلط داشتند و حتی یک لحظه هم ایشان عقل را رها نکردند. برای کسانی که در اعمال خود افراط می‌کنند در این موضوع درسی نهفته است. کورکورانه به دنبال احساسات خود افتادن نه نشانه کمال ایمان است و نه نیکی عالی محسوب می شود. برخی می گویند ما غیرت داریم، ما باید این کار را بکنیم، آن کار را بکنیم. خداوند متعال اعتدال را دوست دارد. ایستادگی بر حد وسط کمال نیکی است، زیرا در این کار باید با نفس مجاهده کرد. پس در اینجا هم مجاهده با نفس مطرح است و هم عشق خداوند متعال. باید با در نظر گرفتن هر دو کار کرد، نه اینکه کورکورانه به راه افتاد. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم با برپا کردن نمونه های خود راهی را به ما نشان دادند که در آن هم اوج عشق الهی است، هم اوج ابراز تمایلات شخصی و هم اوج فداکاری و قربانی. اما در عین حال عقل و راه میانه نیز وجود دارد، آن هم به این دلیل که دستور خود خداوند متعال است که آن را اختیار کنید. در روایتی آمده است که حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم کمک گرفتن از مشرکان را به شدت ناپسند می داشتند. همسر مطهر ایشان حضرت عایشه رضی الله عنها روایت می کنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به سوی بدر خارج شدند. وقتی به حرة الوبره رسیدند که در غرب مدینه به فاصله 3 مایل قرار دارد، با شخصی برخورد کردند که از جرأت و شجاعت او سخن گفته می شد. او انسان بسیار شجاعی بود. وقتی صحابه او را دیدند بسیار خوشحال شدند که او آمده است و در جنگ با ما شرکت خواهد کرد. وقتی او با حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ملاقات کرد، به خدمت رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد که من آمده ام تا با شما بیایم، همراه شما سهمی ببرم و شما را یاری کنم. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم به او فرمودند آیا تو به خدا و رسولش ایمان داری؟ گفت نه. حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم در پاسخ فرمودند پس برگرد، زیرا من هرگز از مشرک کمک نخواهم گرفت. حضرت عایشه رضی الله عنها می‌فرمایند که او رفت تا اینکه وقتی ما به شجره رسیدیم که درختی در ذوالحلیفه در 7 مایلی مدینه بود و رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم از آنجا احرام می‌بستند، این شخص دوباره آمد نزد حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم رفت. این شخص دوباره همان حرفی را زد که بار اول گفته بود. پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نیز همان سخنی را به او فرمودند که قبلا فرموده بودند. ایشان فرمودند برگرد، من از مشرک کمک نخواهم گرفت. او بازگشت و در بیدا که بین مکه و مدینه بعد از ذوالحلیفه است به ایشان رسید. به هر حال آنجا حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم باز همانند قبل از او پرسیدند آیا تو به خدا و رسولش ایمان داری؟ او این بار گفت بله. پس رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم به او فرمودند پس اکنون میتونی بیایی، حال بیا.
پس شرایط هر گونه که باشد، عشق و غیرت حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم نسبت به خدا نمیتواند تحمل کند که از مشرک کمک گرفته شود، به ویژه برای کاری که خالصانه برای رضای خدا و دین انجام می شود. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که به پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بنگرید، چه معرفتی داشتند، چه احتیاطی داشتند، چگونه از خداوند متعال خائف و ترسان بودند و با وجود این که از تمام انسانها کاملتر و از هر نوع گناهی پاک بودند و خدا حافظ و نگهبان ایشان بود، اما با وجود این کداست و پاکیزگی حالشان چنان بود که هر لحظه از خداوند متعال ترسان بودند. نیکی بر نیکی می‌کردند، عالی ترین اعمال را به جا می‌آوردند، یک نیکی را پس از نیکی دیگر انجام می‌دادند و هرگز سؤالی از بدی پیش نمی‌آمد و حتی شایبه ای از آن هم نبود. عالی ترین اعمال را به جا می‌آوردند و هر لحظه مشغول عبادت الهی بودند. با این وجود آن حضرت می‌ترسیدند و بسیار هم می‌ترسیدند. از جانب خود تا حد ممکن احتیاط می‌کردند، اما چون به غنا و بی‌نیازی خدا نظر می‌کردند و جلال او را می‌دیدند، در بارگاه صمدیت خدا از همه اعمال خود دست می‌کشیدند و استغفار می‌کردند و هرگاه موقعیتی بود توبه می‌نمودند. حضرت ابو هریره می‌فرمایند: سمعت النبی صلی الله علیه و آله و سلم یقول: والله انی لاستغفر الله و اتوب الیه فی الیوم اکثر من 70 مرة. این حدیث از بخاری است که میگوید شنیدم حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمودند: سوگند به خدا که من در روز بیش از 70 بار به درگاه خدا از ضعف‌های خود طلب بخشش میکنم و به سوی او باز میگردم. این واژه 70 نیز در عربی به معنای نامحدود و بیشمار به کار میرود. دفعات بیشمار این کار را میکنم. وضع عشق الهی حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم چنان بود که در هر موقعیت زبان مبارکشان به ذکر الهی مشغول بود. حضرت عایشه بیان می‌کنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در هر حالی ذکر الهی می‌کردند، چنان که حضرت مسلم موعود رضی الله عنه نیز بیان کردند و از احادیث نیز ثابت می‌شود که زبان ایشان هر لحظه مشغول ذکر الهی می‌بود. حضرت سموره بن جندب بیان می‌کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: جهار سخن از تمام کلام‌ها برتر است. با هر کدام که شروع کنید زیانی به تو نمی‌رسد. اگر سخن را با آنها شروع کنید از همه برتر است و سخنان پربرکتی هستند. آنها چیستند؟ شماره 1 سبحان الله، شماره 2 الحمدلله، شماره 3 لا اله الا الله، شماره 4 الله اکبر، یعنی پاک است الله. هر نوع ستایش مخصوص الله است. معبودی جز الله نیست و الله بزرگترین است. این سخنان چنانند که اگر همیشه در ذهن انسان باشند و هر لحظه به یاد آنها باشد، هنگام سخن گفتن یا هنگام کار کردن نیز این موارد را در نظر داشته باشد، سراسر پربرکت خواهد بود. همچنین حضرت عبدالله بن بسر می فرمایند که بادیه نشینی به خدمت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم عرض کرد: قواعد و اعمال خیر اسلام برای من بسیار زیاد شده اند، یعنی قوانین، قواعد، احکام و نیکی ها آنقدر زیاد شده اند که برای آدمی مثل من بسیار بسیار زیاد است. بادیه نشینان این گونه سوال می کردند. او گفت: یا رسول الله، از میان اینها چیزی به من بگویید که من بر آن مداومت و اهتمام ورزم و بیشتر همان را انجام بدهم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم به او فرمودند: زبان تو پیوسته به یاد الهی مشغول باشد. زبانتان را به یاد الهی مشغول نگه دارید. فرمودند: لا یزال لسانک رطبا من ذکر الله عز وجل، یعنی زبان تو همیشه و پیوسته به یاد الهی مشغول باشد. سپس در روایتی از حضرت جابر رضی الله عنه آمده است که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: برترین ذکر لا اله الا الله است و برترین دعا الحمدلله است. در روایتی آمده است که حضرت ابو امامه بیان می‌کنند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند: از جانب خدا به من پیشنهاد شد که وادی بطحا یعنی مکه را برایم طلا بگرداند
من عرض کردم ای پروردگار من، بلکه من میخوام یک روز سیر غذا بخورم و یک روز گرسنه بمانم. پس چون گرسنه بمانم به درگاه تو ناله و زاری کنم و تو را یاد نمایم و چون سیر غذا بخورم تو را حمد و سپاس بگویم. من این طلا را نمیخوام، من آن حالتی را میخوام که در آن تو همیشه در یاد باشی. اگر طلا و ثروت زیاد شد مبادا یاد تو از بین برود. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام فرمودند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این سختی یا تنگی یا مشقت را خودشان برای خود روا داشته بودند. اگر شرایط مالی ایشان ضعیف بود نباید گفت به این دلیل بود که خدا به ایشان نداده بود. خداوند متعال به حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم اموال بیشماری عطا کرده بود، اما ایشان در محبت و یاد خدا این روش را پیشه کرده بودند که زندگی فقرگونه‌ای داشته باشند. البته این طور هم نیست که نعمتها را انکار می‌کردند. غذاهای خوب پخته شده و نعمتها را نیز میل می‌فرمودند و بر آن شکر خدا را به جا می‌آوردند. همچنین در روایتی از حضرت ابوبکر آمده است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم هرگاه امر خوشحال کننده‌ای برایشان پیش می آمد یا مژده‌ای به ایشان داده می شد، فوراً برای ادای شکر خدا به سجده می افتادند. تمام سپاسگزاری در برابر خداست و تقاضای عشق و حمد او و تقاضای بندگیش این است که انسان فوراً در برابر او کرنش کند و شکرش را به جا آورد. حضرت برا بن عازب بیان کردند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند وقتی به رخت خواب خود می آیی وضو بگیر مانند وضوی نمازت، یعنی قبل از خواب وضو گرفتن کار خوبی است. سپس بر پهلوی راست خود بخواب و دعاهایی بخوان. ترجمه این دعاها را من می خوانم. این است: ای الله، من خود را به تو سپردم، کارهایم را به تو واگذار کردم و تو را تکیهگاه خود قرار دادم، در حالی که از تو ترسان و به تو مشتاقم. جز تو پناهگاه و جای نجاتی نیست، نجات فقط نزد توست. من به کتابی که نازل کردی ایمان آوردم و به پیامبری که فرستادی ایمان آوردم. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند که این دعا را بخوانید. اگر در آن شب از دنیا رفتید بر فطرت از دنیا رفتید، پس این کلمات را آخرین سخن خود قرار دهید. راوی میگوید من عرض کردم من این کلمات را یاد خواهم گرفت و در حین تکرار گفتم و به رسولک الذی ارسلته، این را هم خواهم گفت که و به رسولت که فرستادی این کلمات را هم خواهم گفت. بر این اساس حضرت پیامبر صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نه، تو بگو و به نبیک الذی ارسلته و به پیامبرت که فرستادی من بر او ایمان میآورم. حضرت مسلم موعود رضی الله عنه می‌فرمایند که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هیچگاه از مرگ غافل نمی‌شدند و خشیت الهی چنان بر ایشان غالب بود که هر روز با این یقین می‌خوابیدند که شاید همین امروز مرگ فرا برسد و همین امروز باید در محضر خدا حاضر شوند. لذا ایشان مانند مسافری زندگی می‌کردند که گمان می‌کند قطار الان است که حرکت کند. او هرگز خود را گرفتار کاری نمی‌کند که رها کردنش دشوار شود. وقتی قرار است سوار قطار شود نباید دیر شود یا جا بماند، لذا منتظر قطار می‌ماند. ایشان نیز هر لحظه آماده رفتن نزد محبوب خود بودند و هر دمی را که می‌گذشت نتیجه فضل او می‌دانستند و مرگ را به یاد داشتند. حضرت حذیفه رضی الله عنه بیان می‌فرمایند که عادت حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این بود که وقتی در رخت خواب دراز می‌کشیدند دست خود را زیر گونه ایشان می‌گذاشتند و می‌فرمودند ای مولای من، مردن و زنده ماندن من به نام توست. و وقتی از خواب برمیخواستند می‌فرمودند شکر پروردگارم را که پس از میراندن ما را زنده کرد و بازگشت به سوی اوست، به سوی همان ذات باید بازگشت. از این واقع معلوم می شود که ایشان هر شب که به رخت خواب می رفتند حساب خود را از جانب خود صاف می کردند و از خداوند متعال دعا می کردند که اگر فوت شدم باز هم زندگیم به نام تو باشد و وقتی برمی خواستند بر احسان خدا حمد می کردند که من از جانب خود از دنیا جدا شده بودم. فضل تو بود که مرا دوباره زنده کردی و به عمرم برکت دادی.
همانطور که از دعای اول معلوم می شود پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم هر لحظه مرگ را به یاد داشتند. این دعا نیز شاهد بر این امر است. دعای دیگری نیز هست. ایشان هر لحظه از زندگی خود را لحظه آخر می دانستند و وقتی می خواستند بخوابند در مورد مسئله خود با پروردگارشان تصمیم می گرفتند. گویا برای هر تغییری آماده می شدند، چنان که در روایت حضرت برا بن عازب رضی الله عنه آمده است که ایشان می فرمایند پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم وقتی به رخت خواب رفته و دراز می کشیدند بر پهلوی راست خود می خوابیدند. سپس می فرمودند ای پروردگار من، جانم را به تو می سپارم، تمام توجه خود را به سوی تو می گردانم، کارم را به دستان تو می دهم و خود را در پناه تو قرار می دهم. به امید نفع از جانب تو و ترسان از بزرگی و بینیازی تو هستم. برای رهایی از خشم تو هیچ پناهگاه و جای نجاتی نیست مگر این که از خود تو نجات و پناه طلبیده شود. من به کتابی که نازل فرمودی و رسولی که فرستادی ایمان می آورم. این دعا را به ما آموختند و خود نیز بسیار به آن پایبند بودند. حضرت مصلح موعود رضی الله عنه می نویسند که مردم هنگام بستن مغازه خود حساب آن را می کنند و سپس می خوابند، اما حسابی را که با خدا دارند صاف نمی کنند. مردم پروای آن را ندارند. اما چه انسان برگزیده‌ای بود این پیامبر که از صبح تا شام مشغول ادای فرایض خدا بود و نه تنها خود آنها را ادا می کرد بلکه بر هزاران نفر نیز نظارت داشت که آیا آنها هم این وظایف خود را ادا می کنند یا نه یا خیر. اما شب قبل از خواب چشم از تمام تلاش‌ها و عبادت‌های خود می پوشید و عاجزانه در محضر مولای خود چنان برای صاف کردن حساب می ایستاد که گویا هیچ خدمتی انجام نداده است و تا وقتی جان خود را کاملا به خدا نمی سپرد و از دنیا و مافیا اعلام براءت نمی کرد و دست خود را در دست خدا نمی گذاشت نمی خوابید. در روایت آمده است که حضرت انس بن مالک رضی الله عنه بیان می کنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند نشستن با کسانی که از نماز صبح تا طلوع خورشید ذکر خدا را می گویند نزد من محبوب تر از آزاد کردن 4 غلام از فرزندان حضرت اسماعیل است و نشستن با کسانی که از نماز عصر تا غروب خورشید ذکر خدا را می گویند نزد من از آزاد کردن 4 غلام محبوب تر است. به خاطر عشق الهی دوستداران خدا و ذاکرین او را بر فرزندان حضرت اسماعیل بر خویشاوندان و نزدیکان خود برتری داده‌اند. بردگی همه آنها قابل تحمل است، اما این جدایی قابل تحمل نیست. چگونه ممکن است جایی ذکر خدا باشد، ذکر عشق الهی باشد و من از آن مجلس دور شوم؟ الله الله، چه شأنی است عشق الهی که در مردم نیز ایجاد می کنند و در وجود خودشان نیز این شأن به منتها رسیده است. سپس در مقام نصیحت به پیروان خود که باید هر لحظه غرق در عشق و ذکر الهی باشید فرمودند نزد خدا پسندیده ترین عمل این است که مرگت در حالتی فرا رسد که زبانت به ذکر او مشغول باشد. در روایتی آمده است که حضرت ابو درداء رضی الله عنه بیان می کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آیا شما را به عملی آگاه نکنم که از همه بهتر است؟ نزد مالک شما از همه پاکیزه تر است، درجات شما را بیش از همه بالا می برد و برای شما از انفاق طلا و نقره بهتر است و از این امر نیز بهتر است که با دشمن روبرو شوید، پس گردنهای آنان را بزنید و آنان گردنهای شما را بزنند. یعنی جنگ با دشمن، رویارویی با دشمن، کشت و کشتار و جنگی که شما نامش را جهاد می‌گذارید، این چیزی که می‌خواهم بگویم از آن هم بهتر است. صحابه رضی الله عنهم عرض کردند چرا که نه؟ امروزه مسلمانان میگویند که جهاد از همه برتر است. گردن دشمن را که نمیزنند، گردن مردم خود را میزنند که بزرگترین گناه است. به هر حال اینجا حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم میفرمایند این چیزی که میگویم از آن بهتر است. حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند آن ذکر الله است، ذکر خدا را بگویید، این از همه جهادها بالاتر است. بر مسلمانان اتهام زده می شود حالان که تعالیم پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم این است.
حضرت معاذ بن جبل رضی الله عنه بیان میکنند که ایشان فرمودند هیچ چیزی بیشتر از ذکر خدا نجات دهنده از عذاب الهی نیست. اگر ذکر خدا باشد، خدا به واسطه آن شما را از بسیاری مسائل و مجازات ها نجات خواهد داد. به دلیل عشق خداوند متعال ذکر خدا محبوب ترین چیز نزد حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بود. چنانکه در روایت آمده است، حضرت ابو هریره رضی الله عنه بیان میکنند که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم فرمودند اگر بگویم سبحان الله یعنی خدا پاک است، الحمدلله یعنی همه ستایش ها مخصوص خداست، و لا اله الا الله یعنی و جز الله معبودی سزاوار پرستش نیست، و الله اکبر یعنی خدا بزرگترین است، این نزد من از هر آنچه خورشید بر آن طلوع می کند محبوب تر است. این شروع اشتیاق عشق الهی بود که در آخرین لحظات زندگی نیز بر زبان مبارک حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نام همان محبوب حقیقی جاری بود. به همین دلیل حضرت عایشه بیان می‌کنند که پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم در حالت تندرستی و سلامتی می‌فرمودند هیچ پیامبری فوت نمی‌کند مگر این که جایگاه خود را در بهشت می‌بیند، سپس به او اختیار داده می‌شود. حضرت عایشه می‌گویند وقتی زمان وفات حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم نزدیک شد، همانطور که حضرت صلی الله علیه و آله و سلم فرموده بودند در زمان سلامت بهشت نشان داده می شود و سر مبارک ایشان بر ران من بود. حالتی از بیهوشی بر ایشان مستولی شد، سپس به هوش آمدند و نگاه خود را به سوی سقف خانه بلند کردند و فرمودند اللهم الرفیق الاعلی یعنی خداوندا رفیق اعلی. من گفتم اکنون ایشان ما را اختیار نخواهند کرد. از این سخن به نظر می رسید که اکنون نزد خدا می روند. من فهمیدم که این همان سخنی است که در زمان سلامت برای ما بیان می فرمودند که این اختیار داده می شود، پس اکنون من نزد خدا می روم. حضرت عایشه رضی الله عنها بیان کردند که آخرین سخنی که حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم بیان کردند این بود اللهم الرفیق الاعلی. حضرت عایشه رضی الله عنها در جای دیگری بیان می کنند که از نعمتهای خدا بر من این است که رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم در خانه من در روز نوبت من و میان سینه و گردن من فوت کردند و اینکه خدا در لحظه وفات ایشان آب دهان من و آب دهان ایشان را جمع کرد. ماجرای جمع شدن را این گونه بیان می کنند که عبدالرحمن نزد من آمد و در دستش مسواکی بود و من به رسول الله صلی الله علیه و آله و سلم تکیه داده بودم. دیدم که ایشان به آن مسواک نگاه می کنند و می دانستم که ایشان مسواک را دوست دارند. عرض کردم آیا آن را برایتان بگیرم؟ ایشان با سر اشاره فرمودند بله. من آن را به ایشان دادم اما برایشان سفت بود. عرض کردم آیا آن را برایتان نرم کنم؟ با سر اشاره فرمودند بله. من آن را نرم کردم یعنی در دهان گذاشته و نرم کردم. در برابر ایشان ظرف کوچکی بود یا گفت ظرف بزرگی بود. راوی در مورد اندازه ظرف شک دارد. به هر حال در برابر حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم ظرف آبی بود. ایشان دستان خود را در آب می‌کردند و بر صورت مبارک خود می‌کشیدند و می‌فرمودند لا اله الا الله ان للموت سکرات، جز الله معبودی سزاوار پرستش نیست، بیشک مرگ سختی‌هایی هم دارد. سپس دست خود را بلند کردند و فرمودند فی الرفیق الاعلی، به سوی رفیق اعلی، تا اینکه درگذشتند و دستشان خم شد. حضرت اقدس مسیح موعود علیه السلام می‌فرمایند خداوند متعال حضرت پیامبر اکرم صلی الله علیه و آله و سلم را در وقت آخر مخیر کرد، یعنی اختیار داد که اگر می‌خواهی در دنیا بمان و اگر می‌خواهی به سوی من بیا. ایشان عرض کردند ای پروردگار من، اکنون همین را می‌خوام که به سوی تو بیایم. و آخرین کلام ایشان که جان مطهرشان بر آن راهی شد همین بود که به رفیق الاعلی، یعنی اکنون دیگر نمی‌خوام در این مکان بمانم، می‌خوام نزد خدای خود بروم. خداوند متعال ایشان را مختار کرد که اگر خواهش زندگی داری همین خواهد شد، اما ایشان فرمودند که اکنون دیگر نمی‌خوام در این دنیا بمانم. بدین ترتیب ایشان در محضر خداوند متعال حاضر شدند. اللهم صل علی محمد و علی آل محمد و بارک و سلم انک حمید مجید.
الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر